سلام خیلیمانتون، احوالتون چطوره؟ امروز میخوام که کیک تولد پسرم رو درست بکنم. بعد گفتم که بیام از 0 تا 100 این کیک رو با شما به اشتراک بذارم. شاید شما هم یه نکته هایی توی این مسیر باشه، اصلا میخوایم با هم دیگه انجامش بدیم، به چالش بخوریم و به کمک همدیگه حلش بکنیم. چرا؟ چون من خودم این ایده این کیک رو کشیدم و میخوام یادش بکنم. قبلا شاید توی پیج اینستاگرام من یک کیک فوتبالی دیده باشید با همین حالت و طرح باشه، یه چیزی شبیه اون ولی با تم در واقع فضایی. مثلا من علاقه خیلی زیادی به فضا نوردی و این چیزا دارم. برای اول کار باید بیایم یه استراکچر درست بکنیم. حالا این اصلا کیک رو بذاریم براتون توضیح بدم. یه صفحه، خب همون صفحه کیکه که اینجا میخوام ماه بذارم که حالا همه اینا رو با هم درست میکنیم. بعد روی این ماه کیک قرار میگیره و حالا یه سری سیاره های کوچیک هم دور و اطرافش، کلا اصلا کهکشان راه شیری رو ریختم به هم دیگه، همه چی رو سر هم سواره. اما خب دیگه کیک، درود به عظمتت، درود به هم بزرگیت، به جسارتت، به شجاع. اینجا داریم و که همه اینا رو بخوایم با هم دیگه درست بکنیم. حالا برای اینکه این استراکچر رو درست بکنیم چیکار باید بکنیم؟ الان براتون میگم. یه سینی کیک ترجیحاً هم اگر کلوف باشه خیلی بهتره، به این زخام. اما من قبلا آماده داشتم و چون برای خودمون میخوایم درست بکنیم میخوام همین رو استفاده بکنم. یه سینی کیک رو از وسطش رو سوراخ کردم به اندازه پیچ متری که میخوام داخلش بکنم. این پیچ‌های متری رو تمام ابزار فروشی ها دارن، میتونید ازشون تهیه کنید همراه با مهره و واشر. کفش رو وسطش رو دقیقاً سوراخ کردم و چون که ما قرار زیر اینجا یه پیچ و مهره ببندیم و این روی سطح لق نخوره، برداشتم 4 تا چیز گذاشتم از این حالت، مثلا یه فاصله به اندازه همون مهره و واشری که قرار زیر کار بیاد. اینا رو گذاشتم که این وقت روی سطح میز میذارم، این به خاطر واشری که پیچش زیرش لق نخوره. اینا رو چسبوندم و حالا این پیچ متری من اندازه ماه و کیک هم که میخواد بیاد روش باشه، نه خیلی بلند. حالا هر چقدر کیکتون بلنده میتونید کار انجام بدید. کار دیگه که انجام میتونید بدید، اینجا کیک بذارید، وسط ماه بذارید، بالا دوباره یه کیک دیگه یا هر چیزی. اما من ترجیحم اینه که زیرش ماه باشه، روش در واقع کیک بیاد. برای اینکه این خوب اینجا سفت بشه، این پیچتون باید رو و زیرمون یه مهره قرار بدیم. مجید جان، دل بندم. خب به این صورت و پیچمون رو از داخل اینجا رد کنیم. پس روی مهره، زیر، ببخشید واشر، یاد نگه، یه واشر، زیر یه واشر، یک مهره میبندیم اما لب به لب. این رو تا جایی ببندید که روی میز میذارید لق نخوره. حالا روی اینجا هم یه واشر داریم که این واشر رو میاریم پایین تا صفر بشه و کلا این پیچ متری ما داخل صفحمون خوب محکم بشه به این صورت. این یه استراکچر هستش. شاید خیلی وقتا دیده باشید، بعضی وقتا دیدید مثلا یه تاپر خرس درست میکنن اینجا میذارن این زیر کیک رو گرفته. این در واقع استراکچرش اولش اینجوری درست میشه. حالا میایم به اندازه‌ای که من الان قراره این یونولیت که ماهم هستش رو از توی اینجا رد، ماهمو از یه سوراخ بهش بزنم و از داخل اینجا رد بکنم، روی سطحم رو یه پلکسی بذارم. پس اول یه مهره دیگه رد میکنم. چرا؟ چون میخوام که این واشرم
بیاد روی این مهره قرار بگیره و سطح پلکسی من رو نگه داره که من بتونم کیک رو بذارم روش. پس یه مهره دیگه هم میرم میبندیم. تو رو بستید. حالا تا جایی که لازمه میتونید پایین بیارید یا اصلا در یه حدی که اگر این توپ رو، من چون هنوز این توپ رو داخلش نذاشتم برای همین فعلا چیز نمی‌کنم، سطحش رو تنظیم نمی‌کنم، فقط می‌خوام به شما نشون بدم. اینو تا میتونید تا هر سایزی که دلتون میخواد پایین رو بالاش بکنید. حالا از من ممکنه بپرسید اصلا تو این واشه رو برای چه مبنای سایزش رو انتخاب کردی؟ من میخوام زیر کیک هم پلکسی بذارم. پلکسی یا تخت کیک های چوبی در واقع سایز کیکتون، مثلا اگه قالب کیکتون 15 تخته چوبی سایز 15 بذارید و همین کار رو انجام بدید، یعنی اونم وسطش رو سوراخ کنید و همین کار رو انجام بدید. راستش من اینجا تخته کیک سایز 15 که میخوام کیکم رو روش بذارم پیدا نکردم، برای همین دارم با پلکسی کار میکنم. شما میتونید از اون تخت نازکای چوبی بذارید، همونایی که برای زیر کیکه. برای همین من اومدم این واشه رو انتخاب کردم که در واقع اندازه سوراخ وسط این پلکسی باشه. یه واشه میذارم داخل اینجا، این پلکسی من میذارم روش، یه دیگه روش قرار میدم که اینو محکم کنه و بعدی رو میبندم میارم تا پایین. من الان این کار نکنم چون میخوام اینو رد کنم و در بردن این واشه مصیبتیه. اینو میبندم میارم پایین و باعث میشه که این در واقع استراکچر من آماده بشه و من راحت برای کیک رو داخل این میذارم. این میله این وسط خودش مانع افتادن کیک میشه و اگر شما این استراکچر رو محکم بسته باشین هیچ اتفاقی برای کیکتون نمیفته، لب بزنه یا هر چیز. و این توپ هم که حالا به عنوان ماه من قرار درست بشه زیرش قرار میگیره. خب گفتم بیارم از نزدیک ببینید. البته من هنوز مهره اینجا رو نبستم، برای همین این لق میخوره، ولی از زیر اینها هم از این چسبای ضربه‌گیره من 3 تا رو روی هم دیگه چسبوندم برای هر کدوم که محکم بشه. این زیر کاره، اینجا هم روی این پلکسی که شما میتونین هر صفحه دیگه یه دونه از همین صفحه کیکا بذارید، فرقی نمیکنه. حالا این از کارهای اولیه‌اش بود. بریم با هم دیگه یکی یکی این تاپرها رو درست بکنیم، بعد کیک رو درست بکنیم و بعد از اون همه اینا رو سرم سوار کنیم. من هم نمیدونم قراره چی بشه ولی دوست داشتم تمام این مراحل با شما شریک بشم. امیدوارم که بتونیم توی این مسیر این کیکی که به پرچالشی که میخوام درست بکنم سر بلند بیرون بیام. تموم شد. خیلی تاثیرگذار.